من فقط نامزد بودم. یه پیوند بود. حالا اسمش هرچی باشه بیشتر میموندم. کلمه طلاقو میگفت. ازهر طلاقت داد؟ دیدی راست گفتم؟ همون اول گفتم که اینجوری میشه. خیلی چیزا گفته بودی، فقط یه گور مونده بود که برامون بکنین و هممون رو دفع کنین. جدیدن خیلی زبون دراز شدی. اون روزم خیلی زبون درازی کردی. کافیه. فقط دیگه همین مونده بود که شما دوتا یقه همدیگر رو بگیرین ها؟ من نه، این جلوی من زبون درازی میکنه. شما دخالت نکنین. فراموش کرده که من خواهر بزرگشم. برو بابا، خواهر بزرگ مگه اینجوریه؟ حتی ما رو تو آسینم مثل تو نیش نمیزنیم. علی حالش خوبه کوثر؟ مادر شوهرت به چیزی گفته؟ یه چیزی بگو، قلبم تو دهنم اومد دختر. حرف بزن کوثر. داداش ازهر، ازهر چی؟ داداش ازهر تمنا رو طلاق داد. این نامزدی به خاطر شما دوتا به هم خورد. آبجی سلما، شما روی آتیش خاموش شده بنزین ریختین. کوثر، تو ذره نگران آبروی برادرت نمیشی؟ اونم ناموس خونمون بود، واقعا یادتون نیست؟ احساساتی برخورد میکنی. اگه ازدواجشون ناموفق بود زندگیشون سخت میشد. تصمیم درستی گرفتن. شما اینو میگین خان داداش افسر؟ مرد با غیرت دقیقاً همین کارو میکنه. یه مرده با غیرت زنشو ول نمیکنه وسط راه و طلاقش بده. کوثر، تو همیشه خونه ای. از کجا میدونه اینا چطور با مردم رو در رو میشن؟ شما آب پاکی رو روی همه تلاشام ریختین. شماها باید تصمیمتون رو عوض کنید، اگر من دیگه خواهر شماها نیستم. کوثر، تو به خاطر اون دختر داری با خواهر و برادرات دعوا میکنی؟ داری میگی میخوای خواهر و برادرتو ول کنی؟ داداش ازهر، من به خاطر خودتون باهاتون میجنگم. دست رو قلبتون بذارید ببینید واقعا میتونید بدون اون زندگی کنید. داداش ازهر کار خیلی خوبی کرد. شما دخالت نکن، من با شما حرف نمیزنم. کافیه کوثر. برگه طلاقم فرستادی؟ هر اتفاقی میخواست بیفته افتاده دیگه. من حتی بلیطم هم گرفتم. کجا داری میری کوثر؟ خونه خودم. برو کوثر برسون خونش. اینو بدونید هیچکی دنبالم نیاد، من دیگه هیچ خواهر برادری ندارم. یه چیز رو یادتون باشه، یه روز اشتباهتون رو درک میکنی ولی اون روز دیگه خیلی دیر شده. خیلی دیر.